جهالت و خیانت آخوند قزوینی در نقل از استیعاب. ببین برادر عزیزم، از قول خود امیرالمومنین آدرسی میدم، شما برو این آدرس رو مطالعه کن و دقت کن، بعد انشاءالله در جلسه بعد تشریف بیار اینجا با هم صحبت کنیم. کتاب الاستیعاب ابن عبدالبر از کتابهای معتبر طراز اول عزیزان اهل سنته، جلد دوم صفحه 497. اگر چاپ‌ها مختلف بود ترجمه رفاعت ابن رافع از قول امیرالمومنین سلام الله علیه میفرماید آنچه که شایسته هست برای خلافت من بودم و ایم الله، به خدا سوگند، لولا مخافت الفرقه، اگر من بیم این نداشتم که اگر قیام کنم برای گرفتن حقم تفرقه ایجاد می شود، برادرکشی می شود، و ان یعود الکفر، کفر دوباره از راه می رسد، و یبور الدین، و دین اسلام از بین می رد، به خدا سوگند اگر بیم این رو نداشتم لغیرنا، حکومت رو عوض می کردم، خودم بر رأس حکومت می نشستم. فصبرنا علی بعد الالم، بعضی از دردها را تحمل کردم. ثم لم نر بحمد الله الا خیرا، بعد دیدم الحمدلله خوبم شد، چون اگر من قیام می کردم 100 نفر با من بودن، 200 نفر با اونها، یک برادرکشی اتفاق می افتاد. آخوند قزوینی روایتی ضعیف از استیعاب را نقل می کند و به این حد اکتفا نکرده بلکه آن را تحریف می نماید. مشاهده نماییم. وذكر عمر بن شبة عن المدائني عن أبي مخنف عن جابر عن الشعبي قال: وأيم الله لولا مخافة الفرقة وأن يعود الكفر ويبوء الدين لغيرنا فصبرنا على بعض الألم ثم لم نر بحمد الله إلا خيرا. اما روایت از شخصی به نام لوط بن یحیی ابو مخنف کوفی روایت شده است که ابو حاتم رازی در موردش میگوید متروک الحدیث. ابن عراقی میگوید دروغگویی بی ارزش است. دارقطنی میگوید ضعیف است. امام ذهبی میگوید اخباری بی ارزش است که قابل اعتماد نیست. یحیی بن معین میگوید ثقه نیست. این رأی علمای علم رجال در مورد این شخص است که سبب شده این روایت از درجه اعتبار ساقط گردد و یک روایت ضعیف شمرده شود. اما آخوند قزوینی با تعریف از کتاب الاستیعاب و ذکر اهمیت آن قصد دارد تا مخاطب خود را فریب دهد و از ذکر سند روایت خودداری می کند. این آخوند مکار به این حد هم اکتفا نکرده بلکه متن همین روایت ضعیف را نیز تحریف می کند و در جمله و یبوء الدین لغیرنا، کلمه لغیرنا را لغیرنا می خواند تا به مخاطبین بگوید علی رضی الله عنه خواهان براندازی خلافت خلفای راشدین بوده است. به خدا سوگند اگر بیم این رو نداشتم لغیرنا، حکومت رو عوض می کردم، خودم بر رأس حکومت می نشستم. در حالی که معنی روایت این است و ان یعود الکفر و یبوء الدین لغیرنا، و جز آن نبود که بیم داشتیم که کفر باز گردد و دین به غیر ما برسد، پس صبر نمودیم. بینندگان عزیز، به نظر شما این آخوند از روی بیسوادی و جهالت مرتکب نقل و تحریف این روایت ضعیف و غیر قابل استناد شده است یا به عمد و از روی هدفی قبلی؟ این رو بنده دارم اعلام میکنم. بنده به عنوان یک کسی که حدود 40 خورده سال تو حوزه، 20 سال تدریس، حدود 22 سال گواهی اجتهاد دارم و در رجالم اگر تو حوزه 2 تا متخصص باشه هیچ بنده هستم.